اون دختری که لای پر قو بزرگ کرده بودم و هرگز حتی یه سیلی هم ازم نخورده بود، حالا با صورت کبود و چشمای ورم کرده نشسته بود روبروم و نگاهشو ازم میدزدید. لاله ترسش از این بود که نتونه سرپرستی دخترشو از حمید بگیره. سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. ساعت 12 شب بود. حسی که داشتم رو هیچ کس درک نمی کرد، چون فقط من می دونستم اون شب که دخترم با لباس سفید به خونه اون مرد میره دیگه قرار نیست رنگ خوشی رو ببینه. به خاطر همونم نمی تونستم مثل همه پدرها از ازدواج دخترم خوشحال باشم. دوبار بهش نگاه کردم، مثل فرشته ها شده بود و من تو اون لحظه از زمان به دنیا اومدنش تا این لحظه رو مرور می کردم. دلم نمی اومد دختری که اندازه جونم دوستش داشتم و پاره تنم بود رو دست مردی بسپارم که عالم و آدم در موردش بدگویی می کردن، یا اجازه بدم با مردی زندگی کنه که خوب می دونستم قرار روزگار دخترم رو سیاه کنه. اما چاره چی بود؟ همون دختری که از زبون من بابا نمی افتاد و مدام قربون صدقش می رفت و قوت زانوهاش بود، به خاطر اینکه می خواستم جلوی ازدواجش با این نامرد رو بگیرم، حالا دیگه ازم متنفر شده بود و حتی با هم حرف نمی زد. اون روز آخرین روزی بود که دخترم رو خوشحال می دیدم. با لبخند اومد جلوم و دستم رو گرفت و بوسید. با وجود اینکه میدونستم دعام مستجاب نمیشه، ولی براش آرزوی خوشبختی و سعادت کردم. درست از همون روز اول ازدواجشون، همونطور که فکرشو میکردم، کوهی از مشکلات بینشون به وجود اومد. حمید شکاک و عصبی بود. همونطور که فکرشو میکردم، برخلاف حرفا و تعریفهای دخترم لیلا، اطرافیان در موردش اخلاقای بدی میگفتن. همیشه میگفت مردم دروغ میگن، ولی حالا دیگه میدونستم که مردم در مورد حمید دروغ نمیگن و این حرفا از سر حسادت و دشمنی زده نمیشه. در واقع همه حقیقت میگفتن. چند روز بعد از جشن و پاگوژایی یه روز تصمیم گرفتم که برم به دخترم سر بزنم. دلم یه جورایی به تب و تاب افتاده بود. میخواستم بدونم حال و روزش چطوره، چون وقتی اون روز به زنگ زدم تا حالشو بپرسم، پشت تلفن حس کردم صداش گرفته و مشکلی داره. کلاً لیلا زیاد تلفنی با همون حرف نمیزد. حتی زمانی که خودمونم تلفن میزدیم تا باهاش حرف بزنیم و از حال و روزش با خبر باشیم، حمید گوشی رو برمی داشت و هر طوری بود یه بهونه‌ای جور میکرد که لیلا حمامه یا تو آشپزخونه و هزار تا بهونه دیگه تا ما نتونیم با دخترمون حرف بزنیم و صدای دخترم رو بشنویم. اون روز وقتی برای دیدن لیلا رفتم، هرچقدر که در زدم کسی در رو باز نکرد و گوشیشم در دسترس نبود. نگران شده بودم. از سر اجبار رفتم پشت دیوار خونه‌شون و از پشت پنجره صداش کردم. چند دقیقه جواب نداد. من همچنان با استرس همونجا مونده بودم. چند دقیقه‌ای که گذشت در پنجره باز شد که دیدم دخترم گریه کنان داره نگام میکنه. پرسیدم چی شده لیلا؟ چرا گریه میکنی؟ چرا در رو باز نمی کردی؟ همونطور که گریه میکرد برام توضیح داد و گفت حمید هر وقت میخواد بره سر کار و خونه نیست، در خونه رو برام قفل میکنه و اجازه بیرون رفتن به هم نمیده. همینطور که داشت برام توضیح میداد و منم نگاش میکردم، متوجه سیاهی روی صورتش شدم. گفتم بابا جون، این سیاهی چیه؟ چرا صورتت سیاه دخترم؟ بازم همونطور که گریه میکرد گفت چند روز پیش با هم دعوامون شد
که دست برون بلند کرد و حسابی کتکم زد. گفتم پس چرا به من خبر ندادی عزیز دلم؟ گفت آخه بابا فقط این نیست که هر موقع خونه نیست گوشی رو ازم میگیره و با خودش میبره که من نتونم با شما حرف بزنم. وقتی که دخترم حرفاشو زد هیچ حرفی نداشتم بزنم که آرومش کنم. فقط گفتم دخترم برو فعلا داخل، من میرم و شب برمیگردم تا تکلیفشو روشن کنم. خیلی عصبی بودم. پیش خودم فکر میکردم که حتی اگر شده دخترم رو با خودم به خونه برمیگردونم و طلاقشو از شوهر نامردش میگیرم. آروم آروم به خونه برگشتم و جریان رو برای مادرش تعریف کردم. قرار شد هر دو با هم شب بریم خونهشون. چند ساعتی رو با استرس و ناراحتی گذروندیم تا ساعت 9 شب شد و موقع برگشت حمید از سر کار. من و زنم کارامونو کردیم و به طرف خونهشون به راه افتادیم. وقتی که رسیدیم اولش سعی میکردم که با آرامش موضوع رو حل کنم. به حمید گفتم امروز اومدم تا به لیلا سر بزنم، ولی در خونه بسته بود و لیلا گفت هر روز حمید در رو قفل میکنه و کلید رو هم با خودش میبره. این چه کاریه میکنی مرد؟ ممکنه که خونت آتیش بگیره یا زلزله بشه. اون وقت دختر من باید تو خونه بسوزه یا زیر آوار بمونه و بمیره. به خاطر اینکه ذهن تو مریضه گوشیش رو برمیداری، اگر اتفاقی براش بیفته چطوری باید به ما خبر بده تا ما کمکش کنیم؟ آخه مگه اسیر آوردی؟ من از جون دخترم سیر نشدم که تو زندانی که تو برای ساختی و ول کنم و همینجا بذارم بمونه. با حرفام به نظر می رسید حمید از کاری که کرده پشیمونه. خیلی ازم عذرخواهی کرد که متوجه نبوده که چقدر کارش اشتباهه و قول داد که گوشی لیلا رو برگردونه. من از حرفاش خوشحال شدم، ولی خبر نداشتم این حرفاشم دروغی بیش نیست. چون تازه دامادمون شده بود نمیدونستم چه دروغگوی ماهریه و که اینطور میتونه من و دخترم رو فریب بده. اون شب نه تنها منو فریب داد، بلکه چند سال که با لیلا دوست بود ذره ای از این ذات مریضشو نشون نداده بود و با رفتارها و قولهای دروغش دخترم رو گول زده بود. آخر شب که میخواستیم برگردیم جلوی حمید به دخترم گفتم ببین عزیز دلم، هر وقت که بخوای و اراده کنی اونجا خونه خودته و میتونی برگردی. اون شب به خونه برگشتیم، ولی از نگرانی تا چند شب هر شب میرفتیم خونهشون و بهش سر میزدیم تا مطمئن شدیم که دیگه حمید کارای قبلش رو ادامه نمیده. اما خبر نداشتیم که حمید تو حیاط دوربین گذاشته که رفت آمدای لیلا رو چک کنه که جز با اجازه خودش و خبر دادن به خودش با کسی رفت آمد نکنه. مدتی به این منوال گذشت و ما چون دیگه به اخلاقای حمید عادت کرده بودیم و شناخته بودیمش کمتر رفت آمد میکردیم، تا اینکه یه روز دوباره سرزده رفتیم خونهشون. دیدم از خونه صدای دعوا و جیغ و داد میاد. وقتی که در زدیم صداها ساکت شد، ولی در رو باز نمی کردن. دلم می لرزید و حدسم این بود که چی شده و چه اتفاق سختی افتاده. از دیوار مشترک با همسایه‌شون پریدم تو حیاطشون و خودم رو به دخترم رسوندم. دخترم یه گوشه کز کرده بود و حمیدم هنوز کمربند تو دستش بود و با چشمایی که از آتیش ازش میبارید یه گوشه وایساده بود. لیلا صورتشو از من قائم میکرد.
اون دختری که لای پر قو بزرگ کرده بودم و هرگز حتی یه سیلی ازم نخورده بود، حالا با صورت کبود و چشمای ورم کرده نشسته بود روبروم و نگاهشو ازم می‌دزدید. حمید که منو دید از ترسش مثل برق گرفته ها از جاش پرید. منم رفتم جلو و دست دخترم رو گرفتم و از جا بلندش کردم. بهش گفتم فعلا برو تو ماشین بشین تا من بیام. کاری رو میخواستم انجام بدم که باید همون روز اولی که حمیدو دیدم انجام میدادم. لیلا فقط التماسم میکرد که با حمید دعوا نکنم، ولی من به حرفاش اصلا اهمیت ندادم. با عصبانیت رفتم سمت حمید که باهاش درگیر بشم که یک مرتبه لاله جیغ کشید و گفت بابا من با شما جایی نمیام. آخه من باردارم و نمیتونم طلاق بگیرم. یک مرتبه پام به زمین چسبید. نگاهم به نگاه دخترم خوش شد. نمیتونستم ببینم دخترم هنوز عاشق مردیه که با وجود بارداری هر بلایی به سرش آورده. مشتی که برده بودم بالا که بزنم تو صورت حمید همینطور روی هوا مونده بود. دستم آوردم پایین و رو به دخترم کردم و گفتم یا همین حالا میری آماده میشی و با هم میای، یا حتی اگر از این به بعد هر کاری باهات بکنه و بدتر از اینم به سرت بیاره دیگه دخالتی نمی کنم. دخترم همینطور بین شک و تردید مونده بود، ولی وقتی سرشو پایین انداخت فهمیدم که انتخابشو کرده و از اون خونه بیرون بیا نیست. منم با عجله و عصبانیت از اون خونه لعنتی زدم بیرون. دخترم همینطور تو اون چند ماه بارداریش مدام با حمید بحث و دعوا داشتن. هر باری که میدیدمش صورتش کبود بود. حتی گهگاهی از بس سیاه بود از خجالتش چند روز از خونه بیرون نمی اومد و دل من آتیش می گرفت. ولی خب چون قسم خورده بودم که دیگه دخالتی نمی کنم حرفی نمی زدم. به هر صورتی بود 9 ماه گذشت و دخترشون به دنیا اومد. دختر زیبایی که درست مثل بچگیای خود دخترم بود و بچگیای دخترم رو برام تداعی میکرد. از اون به بعد دیگه بهونه‌های خوبی دستم اومده بود و اکثر روزها به بهونه دلتنگی برانوم به خونه‌شون میرفتم. چند ساعتی رو با النا می‌گذروندم و روح و جونم تازه میشد. بعدم قبل از اومدن حمید از خونه میزدم بیرون که اصلاً باهاش روبرو نشم. 1 سالی با همین دیدارهای چند ساعتی و مختصر گذشت و النا با قد کشیدن و بزرگ شدنش امید و نوید این شده بود که زندگی دخترم در کنار حمید شاید اونطوریم که من فکرشو میکردم بد نبوده و بالاخره کنار هم آرامش میگیرن. قبل از به دنیا اومدن النا همه چی فرق میکرد. من دلم میخواست تا دخترم پابند بچه نشده جدا بشه و با کسی ازدواج کنه که قدرش رو بدونه. ولی بعد از به دنیا اومدن النا اصلا دلم نمیخواست ببینم که اون بچه بیگناه دور از محبت پدر یا مادر بزرگ بشه و از مهر یکیشون جدا بمونه. ولی مشکل بین دخترم و حمید هر روز حادتر میشد و بنده بی خبر از همه جا، تا اینکه یه روز از بیمارستان زنگ زدن که حال دخترت خوب نیست، هرچی سریعتر خودتو به بیمارستان برسون. وقتی که رسیدم و دخترم رو تو اون حال دیدم فکر کردم که تصادف کرده، چون هم پاش شکسته بود و هم صورتش به حدی آسیب دیده بود که من نمیتونستم حتی دخترم رو بشناسم. پرسیدم از پرستارش چی شده؟ با کسی تصادف کرده؟
اما پرستار در حالی که فرم بستری شدن دخترم رو دستم میداد جواب داد: نه آقا، تصادف نکرده، کتکش زدن. با شنیدن حرف پرستار همونجا دوزاریم افتاد که دوباره همین پاشو از گلیمش درازتر کرده. دختر من تا چند روز بیمارستان بستری بود و از درد دنده هاش نمیتونست حتی حرف بزنه. همون روز اول دخترم رو بردم معاینه و پزشکی قانونی و اقدام به طلاق. کار سختی پیش رو داشتم. خیلی سخت مراحل قانونی پیش میرفت. لیلا دست و دلش برای جدایی میلرزید. ترسشم از این بود که نتونه سرپرستی دخترش النا رو از حمید بگیره. از روزی که از بیمارستان مرخص شد حمید اجازه نداد که دخترم النا رو ببینه. اجازه نمیداد النا بیاد پیش مادرش و همدیگر رو ببینن و بچه 2 ساله رو از مادرش جدا کرده بود. دائم دخترم گریه میکرد و التماسم میکرد که اجازه بدم بره سر خونه و زندگیشو کنار دخترش باشه، ولی محال بود بذارم. حتی برای 1 ساعتشم محال بود بذارم به اون زندان پر آشوب برگرده. بهش قول دادم هر طوری شده پیگیری میکنم و دخترش رو بهش برمیگردونم. با چندین بار رفت و آمد دادگاه و بخشیدن کامل مهریه از هم جدا شدن. بعدم قرار شد که النا در ماه 2 هفته رو در کنار مادرش بگذرونه. ولی هر بار وقتش که میرسید و برای آوردن بچه میرفتیم یه بهونه‌ای می آورد و میگفت فعلا امروز بچه مریضه و نمیشه. یا گاهی میگفت رفتیم مسافرت و خونه نیستیم و 1001 بهونه دیگه می آورد که بچه رو به ما تحویل نده. منم که تو اون زمان بیتابی و ناراحتی دخترم رو میدیدم و عذاب میکشیدم، رفتم با یکی از وکلای سرشناس و کاربلد صحبت کردم و با اینکه توان پرداخت هزینه ای رو که میخواست رو نداشتم، ولی درخواست کردم که تو اون چند قسط حق وکالتش رو بپردازم. دخترم هم امیدوار بود و میگفت باشه بابا، مشکلی نیست، چک میدیم و منم توی این مدت میرم سر کار و هر طوری شده با کمک هم هزینه‌شو پرداخت میکنیم. رو حساب همین حرف دخترم خودم چون دست چک نداشتم در به دنبال چک میگشتم و دخترم هم به دنبال شغل. مدت زیادی گذشته بود و هر دومون ناکام مونده بودیم. من چک پیدا نکرده بودم و دخترم هم شغل پیدا نکرده بود. برای حل این مشکل کسی نبود که بهش رو ننداخته باشم. من تمام پولی که پسنداز عمرم بود رو تو اون مدت خرج دادگاه و شکایت و وکیل کرده بودم و حالا که مرحله شکایت و درخواست حضانت بچه وسط اومده بود راهی نداشتم که بخوام کوتاه بیام و پا پس بکشم. از طرفیم بد جوری تو دلم مونده بود که سر بلاهایی که به سر دخترم آورده بود و حالشو بگیرم و دلم نمیخواد. به خاطر همینم دلم میخواست برم شکایت کنم و هیچ جوری شکایتم رو نمیخواستم پس بگیرم. در نهایت بعد از جور شدن چند تا چک از طرف برادرم به همین فکر افتادم که با همسایمون که وضعیت مالی خوبی داره و یه بوتیک لباس زنونه راه انداخته برم و صحبت کنم و بهش بگم که دختر من رو ببره سر کار. دخترم رو به عنوان فروشنده استخدام کنه که اینجوری نیاز مالیش تامین بشه و برای پاس کردن چک ها فکرمون درگیر نباشه. با همین فکرها اول صبح از خونه زدم بیرون و رفتم سر کوچه منتظر موندم که وقتی که میخواست بره بوتیک رفتم و باهاش صحبت کردم. راستش برام اصلا راحت نبود که بخوام بهش رو بزنم.
ولی دختر من به این شغل نیاز داشت و منم بیشتر از اون در توانم نبود که ازش حمایت کنم. وقتی که با همسایمون مطرح کردم و موضوع رو متوجه شد که چی ازش میخوام و دخترم چه شرایطی داره که مجبور به کار کردن شده، یه لبخند مرموزانه‌ای روی لباش نشست. بعدم بهم گفت بریم یه جای دیگه با هم حرف بزنیم. منم که فکر میکردم میخواد محترمانه حرفم رو رد کنه یا شرایطی داره که میخواد اون شرایط رو برای کار کردن داخل بوتیکش بگه، قبول کردم و رفتیم سمت ماشینش و تو ماشین نشستیم. ماشین رو روشن کرد و به سمت کافه‌ای که سر خیابون بود رفتیم. منو به طرف کافه برد و بعد به صبحانه دعوت کرد. همونطور که نشسته بودیم پیشنهادی به هم داد که نفهمیدم که باید چی بگم و چطور باید باهاش برخورد کنم. به هم گفت من پیشنهاد بهتری دارم برات. بیایید یه جور دیگه با هم کنار بیاییم. من از دخترتون خوشم میاد و میتونم یه زندگی عالی براش فراهم کنم. کل پولی رو که برای وکیل نیاز داری رو تموم و کمال میدم که دخترت بتونه به دخترش برسه. حتی ماهانه براش یه مبلغ مشخصی رو به عنوان خرجی واریز میکنم و هرچی نیاز خودش و دخترش باشه رو فراهم میکنم. اجازه میدم که بچه‌ش رو کنار خودش بزرگ کنه و یه خونه کوچیک تو همین کوچه براش میخرم که برای رفت و آمد باهاش مشکلی نداشته باشم. فقط در عوض لیلا باید به هم یه بچه پسر بده و شرطی که دارم اینه که نباید زنم و دخترم چیزی از این ماجرا متوجه بشن. بعدم ادامه داد که فعلا صیغش میکنم تا زمانی که بچه به دنیا بیاد. همانطور که آقای همسایه تونتون و پشت سر هم حرف میزد من شوکه شده بودم. نمیدونستم باید رد کنم یا برم و تمام موضوع را با دخترم در میون بذارم تا خودش برای زندگی و آیندهش تصمیم بگیره. آخرین باری که تصمیم رو به خودش سپرده بودم به زندگی و جوونیش بد کرده بود. چند روزی فکر کردم که بتونم سکوت کنم یا برم و همه چیز رو به دخترم بگم. ولی هرچی فکر کردم و موقعیت دخترم و النا رو در نظر می گرفتم می دیدم چاره‌ای ندارم و باید جریان رو بهش بگم. یه روز صداش کردم و جریان رو براش توضیح دادم. دخترم یکم فکر کرد و گفت چند روزی به هم مهلت بده تا فکر کنم. بعد از چند روز که فکراشو کرد تصمیم گرفت که زن دوم و صیغه مردی بشه که همسن و سال پدرش بود و جای پدرش به حساب می اومد. دخترم صیغه شد و الان 1.5 سال از اون ماجرا میگذره و تونسته سرپرستی دخترش رو بگیره. حالا چند ماهیه که بارداره و چند ماه دیگه پسرش به دنیا میاد. ولی حالا که نزدیک به دنیا اومدن پسرش شده چند وقتیه که حسابی فکرم درگیر شده و از خورد و خوراک افتادم. مدام میترسم که با به دنیا اومدن پسرش پای شوهرش بیشتر به اون خونه باز بشه و زن و دختراش از این کارمون با خبر بشن. آخه من عمری رو با آبرو زندگی کردم و اون روز فقط چون چاره‌ای نداشتم و دختر و نوه‌م رو تو وضعیت بدی میدیدم تصمیم به این اشتباه بزرگ گرفتم و قبول کردم. هم دخترم صیغه کسی شد که هم سن و سال خودم بود، هم صیغه کسی شد که زن و بچه دار بود. الان حسابی از کارم پشیمونم که چرا اون روز تصمیم گرفتم که جریان رو به دخترم بگم. اگر من جریان رو نگفته بودم نه دخترم از این موضوع با خبر می شد و نه آقای همسایه به این فکر می افتاد.
الان با این کار و تصمیم من هم زندگی یه زن دیگه خراب شده و هم خودمو تو خطر بی‌آبرویی انداختم. حالام یه کاسه چه کنم دستم گرفتم و نمیدونم که باید چی کار کنم. پیش خودم فکر کردم که درسته قبل از اینکه همه چی فاش بشه و بچه به دنیا بیاد خونم و بفروشم و جا به جا بشم یا کلاً از این محل برم یا نه. چون با رفتنم درسته خودم از این محل میرم، ولی همچنان دخترم و نوه ها مجبورن تو این محل و تو خونه ای که شوهرش و پدرش براشون گرفته بمونن و زندگی کنن. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌هایی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم.